السلام علیکم. دیروز دوستا یک دانه شعری مولانا جلال الدین بلخی که ما مولانا رومی میگی او رو پست کرده بود. آخرش یک شعر بود که من در این فکرم که او مرد خداست، او در این فکر است که جیب من کجاست. قصه مولانا در شعر خود نوشته کرده که در او فکر نان و روزگار بودم. ما رفتم که تا پریدم کمک گیت شدم یا گوش ما گرنگ شد یا چیم ما کم تاریک شد. خلاصه یه کس آمد که ما رو بال کنه دیگه. ولاد دلم خوش شد. ما اکتیمه بنده خدا ما تا پریدم ما رو بال منو خوب متوجه شدم. کم دوش آمدم سیل کردم که او درو جیبای مر دونل منه دبانه بال کدو دیگه. ما یک دو قصه سه قصه هم ترا یاد آمد. امزی رقم قصه که قد خودون مرشده و این برخورد در جامعه بسیار خطرناک برخورده، بسیار قابل مذمت برخورده. این برخورد باید از جامعه حذف شنه، این برخورد باید اصلاح شنه که یک آدم درو غرق میشه مو کوشش نی بله شانش بله پاش بله کټوک شي بال شده خود کو ازاو بور کنی. دیگه وقتی که ما د افغانستان بندی بودم نفرا دوران مذاکرات مهمت کوئٹہ کے مذاکرات کرنا قد خدا بیا مزار شہید یوسفی دربارے آزادی ازمائیوں کو بندوبست کرنا گپ دیا شرط شرائط وغیرہ تاوان کیوں نام خاص ہر چی بود دیگا. خوازین جی یک دنن اجوان پٹکی پیغام رحیم کد کہ اگر نہ رہا تو تا نہ کدی ماتر مکشم بس اونا تو تاک دا ایران ما زئی که ما بابی ما مورافت قوم دا کجا سپس از اونا میگشت اونا رو پیدا هم کد پیش از اونا زاری هم کد که باین پروانه در موز مواری قومی زمواره شمور کس غرض نمیگره ما بسیار تانا مانا میداد آتیم را. خلاصه آتیم بیچاره مگه وقتی که پس میمادم از زیدان ما خیال میکردم مردم خدمت نیکی منه کربلایی بیا مگد ما خب پریشانم دیونا لی نه کربلایی بیا ما برای تو یک دانه پیکا بی تویتا اوانیت که در ایران مگه یک دانه زو گرفته تو بور مگه ما دا چوکی میشان دیگه نقد مخوبی مکد چوکی میشان مرد گپ گرم مکد خبر نیم رही اسنا پسی موتر پور از ماله. تفتان که مرسیدم که میخواستم از مرز خود تیر کنم موتروان کوی مکد آقا این بارا مالی توی اینا رم ببر. پس خطورم که موتر پور از مال تویوتا یا سیمور غربلا کستم پور از مال. او بابا ما یک از مال کی داشتم از من نیه ما یکمی بیگ یا ساق دا دیست ما یما گینمیر دارم دیگه ندارم نه دیگه کس خونیه دا موتر یک توی باز جنجال مکدم خوش که موتروان قد از اینا ملاو بود. این مالا رو گرفته پاس زیدان مبردم بسرخانه خدا شمور بیزنه و مردم ما دمی غیتا بچه ما گوما جوان بچه ما گوما کٹا بچه ما گوما 6 سال گوما تازه رای آزادی زو پیدا شده تازه مو باور کده که او زنده ہے. ما پس زو برم شما مال خسر از ما تیر منین و کربلایی ببخشی والله اینمی غلطا هم ترکده و ترکده. پس سر موتر ما رو میشند رحیم کد پس زیدان تفتان میمدم تامشتم باز موتروان است پس ما آوازی ده آقا دی مالا از نار خما تاکد من مال از خود خونم بری تو امنی که باز دوسیه گونی پورتا و باز میوردم اینا رو و مردم خدا شما رو بشرمنه ما بچه جوان ما گما ما بچه کٹه ما 6 سالگی گما ما دا چی مصیبتم ما دا چی خونجگری آیم شما مال خسر از ما مال قشاقی خسر از ما تیر منین. همین رقم وقتی که حسن رضا لالی من ناجور شد ما هر چقدر پیسه دستی خرچ کردی از بعد پیسه میسا خلاص شد. باز آدما خب زورم خونه داره باز آدما وعده کرد که پیسه میدی که تو د اکاونت کو بنداز. یک دانه دوست حسن رضا بود در گیس کمپانی کار میکرد و خون ناصر بود. او گفت تو به اکاونت خورا کم بیچلان یه استیتمنت خوب جور کو ما تو لندن مبرم که اونجا دکتر علاج کنم. دیگه کس تمام تو تا کدیگه میکوزات یک 40 روپیه بود یا زیادتر بود یا کمتر بود دل دیاد منه منده امی مرا داد که ما د اکاونت کو بندازم امیر توبال کنم. امیر ما رفتم پیش سید النقی آقا امی 40 روپیه تحویل کردم ما گفتم آقا یعنی پیسه را ما د اکاونت کو بندازم. امیر تو عذاب میشی امیر کم توبال کو که امی خوب استیتمنت جور شنه تا مال علی خور هندوستان ببرم برای انگلند ببرم برای علاج کدو.
یک نفر را کوی کدال ما نامش نمیگرم پروردگار عالم ستاره ای باید مور پوت و نمو هم باید نامی کس را نگری ای باید مردم را پوت کنی اگرچه بسیار بی وجدان آدم بود این آدم را کوی کد کیان سید النقی خوچی حیاتا خدا شروع مر بگیا آقای نظری که دا تاجر آبود اون زنده ہے هر دوشی شاهده یک بلوک آدمای دیگم شاهده طویل ازی پیسه را کد کی پیسه دا 2 ماه کی 1 ماه یا 3 ماه این پیسه را توبال کنه خوب استیتمنت مضبوط جور کنه تامو ببری د سفارت انگلستان نشان بدی یا سندزار ویزا بیدا بزما ببری سندزار د انگلستان اونجی تداوی کنی علاج کنی خب همون وقتی که باید مو د انگلستان درخواست میدادی ماز بینک टेलीफोन कदम कि स्टेटमेंट जोर को मामा इमोब्रम मैनेजर बैंक को तक स्टेटमेंट चीज जोर कनम 1 लाख रुपये de अकाउंट खंदखती वर या गादा मामात बुर्त दिगा 1 रुपया नंदखता ये चेकबुक राज ما گیرید ما خو گفتم یا کمک ندیگه اون روی بری صد لقی از گفتی صد لقی ما چेकबुक کو تابع لزی کردم یه موم روزی که هم 4 लाख रुपये رو بور کده قرار سر زی زاری جان شي بل دیو کاروبار کده 1 रुपये یک دوباره هم پیسه رو واپس نندخت علی ما تو اونم که بابا 4 लाख रुपये هم رفت علی یک مرتکه احسان کده پیش کوزات ما یال چیز کار کنم پیسه زور چطور پورا او تصادفی یک دنه سرمستانی میدان لوڑیا کستن یک دنه ای لوهاری میدان یک بندل ہے نمکس بندل کار دو چاقو بله شانش بدم تی یک دنه خوب مضبوط چاقو خریدم टेलीफोन کردم می آدم را خلاصه ی آدم آقای نظری را دغول اور سید النقیر را دغول اور رقم شد 1 घंटा 2 घंटा یار دو زمانه شد امو 4 लाख रुपये را پس د بینک انداخت و متاسفانه حسن رضا دونا جوری کی شور خوردن میتونست از کمر شو شل بود از انگلند رفته و از انگلستان رفته من چقدر کلان خیانت و این چقدر شما تصور کنید یک آدم چقدر مجبوره ما چقدر مجبورم خانوار ما چقدر مجبوره این آدم در این وقت از ما این رقم سوء استفاده کرد باز دمو دورانی टारगेट केली याद मा दौरानी पुस्तार यादव मान दिया मो मर्दन कोयटा यगोदन शहीद तो फंक्चे शी मोबाइल शी या बटवे शी हम पैसा दानी शी पर्स शी ना वॉलेट शी यगोदन शहीद अमी चीजाइश पैदा नशत मिसली इंजी शेरी मौलाना वाले कि मकाल मुकदम तू बंदे खुदाई तो खुश की चिम तो संजय बजमा बदा या اینی جامعه آزرگی की दरो रोज़ तो रोज़ संतातुरम रही है रोज़ तो रोज़ सन बर्बादी रही है इन्हीं खुयाई खुरागर इसलाह न करना अगर ईमानदारी दबंश पैदा नशना अगर सदाकत दबंश पैदा नशना नज़र अजमा की बिल्कुल अमतर की तमाम खुद खप गिरफ्ता एक कस खराबियात बैन जामिया पैदा शुदा तमाम खुद खप गिरफ्ता ریزه و کټا خود خپ گرفته ای جامعه تمام شه لہذا ما از تمام شما خواهش منم که نمو زمان کی اگر خدا نخواسته یک حالت ما مثل سیلاب بری بلی یک دیگه خود جغول کده خود قضاو بر نکن امو ٹیم کی یگو کس ناجور ہے یگو کس کی بیهوش مشه مهربانی کده جیبایش تلاشی نکن سوء استفاده نکن مطلب که ما دا چی مشکل بودم امی آدم یعنی علاج از مورا خانش خراب کرد رفتون از مورا بالکل تباہ کرد تباہ اینی می برخورد مهربانی کن امی برخورد اصلاح کن قد یک دیگه خود دنیا دی صاف باشین یک آدم اگر تام اپره یک آدم اگر بیوش مشه اما هر چی که داره امور امانت امور د خانش برسنین قد خوبی کن سلامت باشین تشکر از تمام شد